دوستا و قومای گل سلام. این ویدیو که است در نظر از ما بسیار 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 یک اهم موضوع است که ما درباره‌اش می‌خوایم گپ دهیم. امروز خاطر ما شما که است درخواست منم که این ویدیو را که است بسیار در صبر و حوصله و تا آخرش که است گوش کن. از خاطر از اینه که ما می‌خوایم که است چینل پروموت کنیم. از خاطر از اینکه این موضوع واقعا برای زندگی آزرہ که است، برای مستقبل از ما، برای کرنت جنریشن از ما که است بسیار بسیار اهم است. اگرچه شاید اندازی پریزنتیشن از ما سعی نباشه، اندازی گفتگوی از ما شاید خوشم نیه، لهجه از ما شاید خوشم نیه، یا که رپیتیشنی از ما کسته که دقول است شاید دور کسته خوشم نیه. با وجود امزی تمام کمی و کاستیش کسته بعض ما شما درخواستم که امیر کسته دو غور گوش کن و امیر کسته تا آخرش کسته گوش کن. یک برادرانه کسته و عاجزانه کسته درخواست از شماست. خب موضوع چیز است؟ آقای محقق کسته ریسنتلی یک دونه کتاب کسته پبلیش کرده درباره زندگی نامه از خود خورا پبلیش کرده که در نظر من یک بسیار بسیار اهم داکومنت است که آزرہ بخوانه. از بدقسمتی ما موقع ملاو نشده که ما کسته کتاب را کسته تانوز بخوانم، لیکن دوستایی که مطلب آنلاین پوست کردن درباره‌اش یک نکته کسته در منیزو اشاره کردن و او نکته کسته درباره ازیه که مطلب او زمان که آزرگو مجاهدین بودن خلاف حکومت دمانی چیزا کسته کار میکردن، او زمان کسته یک وزیر اعظم آزرہ بود به نام سلطان علی کشتمند کسته و او کوشش کرده که مطلب آزرگو رو جاکی کنه، کوشش کنه که آزرگو رو مسلح کنه، آزرگو رو آرم کنه و آزرگو رو میخواسته ھزارستان کسته یک مستقل جگه کسته برایش جور کنه، خود مختار کسته و اونا را کسته چیزم کنه. مطلب بنیادای آزادی ھزارستان تقریبا اجتماع شده، لیکن آقای محقق کسته دیگه او مو زمان کسته از بست که مو منی دنیای چیزا کسته امی که مطلب مو یک اسلامی دنیا، یک ملت اسلامی کسته، یعنی مطلب مو یک حساب کنو که بادرار قبول نداره، چیزا قبول نداره، پوره مسلمانا کسته یک قوم است، یک ملت هستن، پور سرزمینای اسلامی کسته، مسلمانا کسته است، تمام مسلمان است دیگه. او مو منی ازو وطن جهانی اسلامی که است مو قدر چیزا بودی که مطلب مو خیال میکردی که یک اگر مو دوباره آزرہ گپ دی، سرزمین آزرہ گپ دی، خود مختاری آزرہ گید، مطلب حساب کنی یک لحاظ کفر دیگه، مطلب تو خلاف اسلام که است حساب میشی، مطلب مطابق ذهن از نه. الان که او که است صرف یک نظریه بودن شماش کردن که هیچ چیز از او که است دقت نبودن. حتی که آزرہ دمانی وقتی که آزرہ دی مجاهدی آزرہ دمانی علاقه مجاهدی او غور رفتن میتونستی، تو دمانی علاقه تاجیک رفتن، تو منی علاقه ازبک رفتن میتونی، تو که ما پوره جهان اسلام رو کست زیر چیزا کنم. خب به هر حال ما کست نمیخوام درباره چیزا کنم. مقصدی گپ از ما که ما یک کوٹ گیر کدم، مقصد ازی که ما طرف ازی اشاره کدم او کست طرف یک حقیقت ما میخواستم اشاره کنم که این خو مطلب صرف آقای محقق بود. ما از خاطر از او کست مثال شدم که قومای ماست تاریخ شی چیزیش کست قزمو تو مطلب یک غلطی که مجاهدین آزرہ دو زمان کد که اونا مطلب قد حکومت کابل همکاری نکردن که حکومت و که میخواستن برای بهبود آزرگو کار کنه، صرف از خاطر ازی که اونا نظریاتی مختلف بودن، یعنی مطلب اسلام گرا بوده، اونا کس یک کمونیست گرا بوده. به هر حال صرف د بنیاد نظریاتی اختلاف کس اینا نتونستن برای قوم کس دیگه کار کنه. تو نه صرف اون نسلی که آقای محقق چی تعلق داشت، اون نسل سوخت، اون نسل در بدر شد، نسلی از اون جنریشن که موم کسته در خوردی، موم کسته نسلی از موم کسته. ما از اندیویژوال نمیگم، اندیویژوال آدما کامیابی دارن، ما از قوم میگم دمزی نسلم مش پیشیم خو میگن که آزرہ خوار ذلیله و این نیکست جنریشن که در ما اونها هم کسته از زیر عطاب زی خاط بود و اثرات از نکست. حال معلوم نیست چند جنریشن دیگه بیلگه که واپس کی گو موقع د پیش آزرہ بای او تر موقع کی د پیش آقای محقق بودن، د پیش سلطان علی کشتمند بودن که اونا اگر اینا یک جایکی اگر مو شدن قسمت آزرہ کست بالکل یک مختلف تاریخ از این منطقه بالکل کست بالکل مختلف بود، جغرافی از این منطقه کست شاید بالکل کست مختلف بود. به هر حال دیگه ما کسته یک گپ دیگه هم کسته میزنم و او که اگر شما کسته اهل فکری بزی مردمایی که کامونیست است شما کسته قدزنا کسته بیشتر گپ دین شاید یک خوب نباشه که ما مطلب برای شما کسته مگم، لیکن جیجک کسته یک دنیا زی مفکرین چسته که مطلب کلو دانچی واز است و کلو کسته و گفتگو نه. اگر شما مطلب برای زو گپ شدین او کسته مگم مشوره از ما کسته د مردمایی که کمونیسم میخوای من دنیا ما مطلب اینجی
ترویج کمونیسم نه ما خالی شما یک کوت منم از یک دنه اهل فکر از نه چرا که اونا شما وش کردن که سوویت یونین میده شد دیگه و تمام ارچقدر که در مشرقی اروپا ارچقدر که کمونیست ملکا تمام از بین رفت و همون ترکیز در من عربی ملکام که مطلب یه چیزا بود حزبای باس که بود مطلب اونایی که نشنالیسم و سوشالیسم را کسته میخواستن در من ملکا عربا اونا که تمام شکست خورد دیگه یک خو چاینا کسته توتال ماڈل خو چنج شد ماڈل چنج کرد مثلا کسته او کسته کامیاب شد دیگه یال کسته خب دیگه او میگفت ما مشوره از ما برای کمونیستایی است که اگو کار نکن اکشن نگرین تو اکشن نگرین شما مشوره از ما است که شما کسته بشنین سوچ کن غور کن فکر کن از خاطر ازی که شما او زمان که شما بی صبری کردن بی حوصلگی کردن گار رفتن استیتار جور کردن کمونیست استیتار کسته جور کردن خو نه صرف نظریه خراب کردن اینال دیگه اون نظریه مردم کسته طرفش نموره اپیل نمونه چرا شما خام کسته تبالی پختاید نشدادین کسته گاش شما رفتن انقلاب کردن حکومت جور کردن و زندگی های چند نسلم تباه کردن زندگی های مردم هم کسته تباه کردن ملکای استیتار هم کسته تباه کردن و کسته نتیجه ازو کسته چیز شد که مردم کسته بیخی دل بد گشت و همون تر کسته شما اسلامی نظریه هم کسته شما یک گونه انقلابات در نام اسلامی نظریه شد تمام شکست درو شکست مخور پیش چوم شد تبالی هسته لیکن تمامی شکست خورده شما سوریه رو بگیرین شما کسته ایران رو بگیرین شما افغانستان رو بگیرین شما کسته من پاکستان کسته توخ کن شما کسته من سعودی عرب کسته شما مینگرنی من هر ملکایی که شما کسته درو انزی اسلامی والا رجحانات داشت کسته اونا تمام شکست خوردن اونا کسته تمامی شکست درو میخواین کسته خودون خور بدلی کنن خودون کسته دمنی چینجینگ دنیایی که درو تبدیل میشه کسته مطابق از او کسته خودون کسته فیت کنه خب ما این مثالا رو کسته میزنم این مثالا رو ما کسته از خاطر ازیه وردم که آزرہ که تا هنوز رکسته یک قوم است که یک ملت است که بی دولت است که تابالی اونا از خود یک دولت تشکیل نده تابالی کسته ملک آزرہ کسته ایتم قبضه شده ملک آزرہ کسته غصب شده دیگه از خود تابالی کسته آزرہ گو ملک نداره گو چیزا نداره یک گو ریپرزنتیشن نداره یک ملتی بی دولتی است خب وقتی که مو است پیش از مو یک موقع است پیش از مو یک اپورتونیتی است که پیش از اینکه اگر موقع باز ملاو شده گو تاریخی موقع باز مور ملاو شد که آزرہ اگر صبح از خود یک ملک داشته باشه از خود یک استیت داشته باشه امی دورانیه که فاصله است باید دزی دوران اهل فکری آزرہ کسته بسیار باید بشنه کسته غور کنه بشنه بریزی کسته فکر کنه مختلف ماڈلار کسته مطالعه کنه بور دنیا کسته توخ کنه پوره ملکای دنیا رو مطالعه کنه نظامای حکومت چی مطالعه کنه نظامای اقتصاد چی چیزا کنه منی خود جر کنن بحث کنن کتاب لکای کنن بوکن کانفرنس کنن گفتگو کنن تا کی مردمای خود تربیت کنن ترین کنن تا کی مطلب یک زمانی کی اگر تو قدرت موقع ملاو شد که تو از خود سرزمین از خود تو آزاد کنی از خود تو وقت که دولت میخوای تشکیل بدی یک اوتر دولت شونه که دوسری جنریشن بعد چی مردمایش نگه که بگه یار مو کسته چی بدبخت مردمی مو چی رنگ دولت جور کردی که خود بم بدبختی هم سایه مم کسته بدبخت امو چیز که شما دمانی افغانستان کسته امروز کسته شما مینگرنین دیگه امزو خاطر کسته ما کسته امروز تمام از گبار که میخوایم کسته شمار بگم اینا تمامش مقدمه بریزی که ما میخوایم شمار یک دو ماڈل را کسته بگم ما از خود یک ساده ماڈل ما نمیگم که اینمی تر باید شونه مطلب ای کسته صرف بینوان ازی که دروازه بحث را کسته تو واس کنی که اگر صبح آزرہ از خود ملک جور کرد ملک نظامی حکومت چی کسته چطور باشه اقتصادی آزرہ تو چطور میخوای جور کنی اون جغرافیای آزرہ که شما میگن در سمندر کسته اکسس ندارم کوبند است موسم چی کسته خشین است تاپ سوال چی کسته تمام از دست رفته دیگه مردمایش کسته فول غربت زده شدن قصدیر کسته از دنیا اونا کٹ مندن خود ازیت ماحول کسته گرد بر چی همسایه هستن که او همسایه کسته بسیار بسیار کسته شوقین جنگ و فساد و دهشتگردی و از این والا چیز است دیتر مواقعی که تمام از این چیزا اگر ما کنسیدر کنی تو چطور از دل ازو کسته میخوای یک اقتصاد برو بدر کنی از دل ازو تو چطور میخوای یک صنعت تو برو بدر کنی تو چطور شهرها رو میخوای جور کنی تو چطور دولت میخوای تو جور کنی که نه صرف خودی آزرہ کسته سعادتمند شونه نه صرف خودی آزرہ خوشبخت شونه نه صرف خودی آزرہ از دولت و از ملک و از چیزی راضی باشه بلکه برکت ازو کسته ده همسایه‌اش هم برسه بشک همسایه‌اش کسته حسود باشن بشک همسایه‌اش خوش نداشته باشه بشک همسایه‌اش کسته چشمی دشمنی قد آزرہ داشته باشه لیکن اگر تو
کامیاب اقتصاد تو جوړنی، کامیاب دولت جوړنی، کامیاب صنعت جوړنی، کامیاب چیز جوړنی، همسایه تو خود به خود کسته از برکات از نکسته، از فیوزات از نکسته، چیزا مشد از نکسته، اثرات شکسته موره. خب به هر حال ما کسته چیزا نمونم، شاید بعض دوستا بگه یار تو خالی مثالی اسلامی ملکار دادی، تو صرف مثال کمونیزم دادی، وات اباوت کسته ویست کسته، مطلب چطور درباره مغرب تو چیز میگی؟ خود دمزو ملک تو ششته، تو دمنی امریکا کسته، آیا اونجام کسته مردمان تو درباره فیوچر سوچ نه هان کسته، واقعا مردمان کسته درباره فیوچر سوچ نه. اینجی کسته مردمان چیز در چی شکل میده؟ شما کسته همیشه فیلمایش کسته وشمنین، شما کسته درامایش کسته وشنین، شما کسته کارتونایش وشنین. اینجی مردمان کسته نامی ساینس فیکشن کسته میده. این شما کسته مینگرنی که اونا کسته درباره روباتس جور نکی، خو اگر روباتس مو که جور منی روباتس اگه کنترل برو بدرشت. درباره نظام اقتصاد جور نگر اقتصادی نظام انترشو چیکار میشه؟ اگر مثلا کسته ساینس ترقی که چطور میشه؟ اگر فر مثال گو ملک دیگه بله ملک مملکت چیکار میشه؟ خلاصه از هر پاسیبل انگلی که شما بیشتر سوچ کنین، از ناجوری گرفته، از ایلینز کسته گرفته، از نظام اقتصادی گرفته، از جنگ و فساد گرفته، از تکنولوژی والا پروگرس کسته گرفته، از هر انگل که تو بگی نه کسته درباره فیوچر سوچ نمیگه. خب 50 سال بعد چیکار میشه؟ 100 سال پیش میشه. یه تنی که مثلا کسته یال میشه، نه یک کسته فول کونه شما کسته 100 سال کونه ساینس فیکشن آرام کسته شما پیدا میتونه که درباره فیوچر سوچ میگه. خود مستقبل 50 سال بعد چیکار میشه؟ 100 سال بعد چیکار میشه؟ یا کنیم 3 سال 200 سال بعد کسته چیکار میشه؟ این چیز کسته همیشه اینا درباره چیزا کسته درباره طرزای حکومت، طرزای چیزا کسته از هر انگل کسته درباره زی سوچ دمور و کتاب پابلیش میشه. مطلب کسته در صورت انترتینمنت میره که عامه مردم هم کسته دور کسته جذب کنه، عامه مردم هم کسته دیگه امزو خاطر کسته ور تو مطلب می کانسپت ای تینکینگ را سوچ رو نه کسته کمرشالایز نه ور کسته من انترتینمنت کسته میری خیلی ټیلنت است دیگه. عالمو د زو سطح خونی که مطلب اهل فکر از مو کسته بیشنه ماڈل کنه و ماڈلای اقتصادی، ماڈلای حکومتداری خور، ماڈلای نظامی چیزا کسته سوشل سیستم خور کسته یا کلچر خور کسته یا ساینسی چیزای خور کسته ور بگیره د دیلی ساینس فیکشن، د کارتون دراما د زی صورت کسته ور پخش کن مخ د زو سطح کنه رسته. لیکن کم سے کم امی عامیانه گفتگو خشونه، نه یک عام گفتگو خشونه، یک بیشتر یک سوچ کنید چیزا کنید. خود نظر از ما کسته مقدمه زیاد شد، ما شاید کنوینس شاید شما تنیسته باش میانه تنیسته باشم، شاید یک گلوک شما کسته دیق شده باشین، بور شده باشین و گاری کسته چیه لگویی نه کسته شاید یک گلوک شما کسته بورن که شاید اهم موضوع نباشه. امروز خاطر ما کسته طرفی اصل موضوع کسته ما. خب اصل موضوع کسته چیز است. برای یک لحظه کسته مو ایت تصور منی که فر مثال کسته ھزارستان آزاد شده، خب یک از خود یک ملک جور شده. خب یک ملک جور شده، در نظر شما کسته یالی استوام کٹا مسئله اقتصاد است. عالم امروز کسته شما ھزارستان که شما توخ کنین یا ملک ھزار که شما توخ کنین، یک کلان وجهی که از اونجی جوانا کسته، از اونجی فامیلیا کسته، یا که در شهرها موره یا که در دیگه ملکا کسته برای مهاجرت منستان کلان وجه کسته روزگار است. اگر مردم کسته بهتر روزگار ملاوشن، مردم کسته چانسی کاروبار باشه، چانسی روزگار باشه، چانسی ترقی باشه، یقین کو مردم کسته مور دا پس دمزو خانه ختم پس چیزا کسته مور. مردم هم گنه یارو کسته اونجا موسم ش خشین است، نه مردم کسته معلومه در اپ استیت نیویورک کسته اونجا پنجنی ماشش ما کسته فول موسم یخ است، برف است و بارش است و یخی است. لیکن مردم کسته میشنه نه دیگه. خب مطلب از خاطر چیز که مطلب یک اقتصادی انسنتیوز است، نه که مطلب تو میشنی یک مشوقی اقتصادی خطو داره، یک اکونومیک انسنتیوز است که مطلب تو کسته میشه نه تو میگه نه کسته ما کسته اینجا برای از ما کسته این مور سنسیبل است که ما اینجا بیشترم نسبت از اینکه ما دگو شهر دیگه برم که مطلب سنی باشه و گرم باشه و ایتر باشه و یا اوتر باشه. به هر حال موسم نیست، جغرافیا نیست، سیاسی حالاتم نیست، اصل او چیز کسته اونجا اقتصاد است، روزگار نیست دیگه. تو ازو زمینای بلی ازو کوای خشک و دمنی ازو چیزا که نه صحیح سړک داره، نه صحیح سکولینگ داره، نه جاب است، نه کارخانه است، نه کشاورزی است، نه دولت داری است، نه گو خدمات شهری است. خب مردم خامخا دیگه طرف ازو جای مور که خدمات شهری است، روزگار است، مطلب تمام ازو چیزا است. بس مردم کسته امزو خاطر طرف امزو چیزا موره. پس وقتی که تو میگی ما کشور میخوایم، کشور ما جوړ شته، خو دولت ما جوړ شته، خو تو چطور واپس جوانای خمیری؟ تو چطور کسته مردم از خود خوشبخت جور نی؟ خود تو باید اونجا گو پروگرام خودش داشته. پروگرام است تو چیزه، ماڈل است تو کسته برای است تو چیز است.
ما پروپوزلی از ما کسته یست که مطلب اون چی کسته میتر که چین کسته خود یک نظام داشت. ما چین ماڈل چیزا نمونم کاپی نمونم در شمار، لیکن ما خالی شمار دنوان مثال بدم که میگود ما یک کشور دو نظام کسته. آزرہ از خاطر جغرافیای کسته، از خاطر گرد برد همسایه‌اش که مطلب سکیوریتی والا ایشو است که خطرات است که اون سرمایه‌کاری نمایه، و از خاطر ازی که مطلب کوهستانی والا علاقه است که اونجا زراعت کسته کم سخت است، موسمش کسته کم خشین است، و از خاطر ازی که مردماش کسته تعلیمش کم است، اسکیل کم، اونجا صنعت نی است دیگه، و اونجا دولت داری صحیح بنیادایش اشته نشده. پس تمام از چیزا که مو کنسیدر کنی اونجا سرمایه نمایه دیگه، جوانا نمایه. اونجا کسته اونایی که واقعا کسته اسکیلفول آدم است، اونایی که یک کټ کټ کمپنیا مایه، اونا کسته خونج نمایه برای سرمایه‌کاری خود اونجا نمایه دیگه، اونجا چرا باید برای اونا گو انسنتیو نداره. بس برای اینکه که تو اترکت کنی، برای اینکه که تو ضرورت میشه، یک مجبوری است که تو کسته اینجی یک کشور دو نظام کسته جور کنی. خب یک نظامش که برای پوری ملک کسته تو جوره، مطلب یک توم گیار ما یک دموکراتیک سیستم کسته جوره، ما برای زوم کسته گپ دارم، لیکن فی الحال برای یک چیزا کسته ما میگه خب برای عام مردم کسته یک دموکراتیک سیستم که پوری مردم کسته راضی باشه و خوش باشه و خودش کسته خود حکومت کسته جور کنه مطابق دل خود کسته بچلن. لیکن تو یک حصه زیر برای که تو اقتصاد از یک چیزا کسته بشنی، برای تو مجبور هستی تو یک دانه سیتی استیت کسته تو جور کنی. سیتی استیت مطلب تو یک دانه شهر کسته تو جور منی، تو شهر کسته از خود بالکل مثل یک علیده ملک وری کسته باشه، و او سیتی استیت کسته تو باید تروی تکنوکریتس کسته ران کنی. تکنوکریتس مطلب همونطور که نامش است تکنیکل، او مطلب شسته که اونجا حکومت ماهر آدما دست حکومت ماهر آدما کسته او حکومت ازی سیتی استیت کسته ران منه. مطلب شسته که اونجا دموکراسی نیه، مطلب شسته که اونجا مردما ووت داده انتخاب نمونه. تو د بنیاد چیز مای، تو د بنیاد قابلیت مای. مثلا اونجا کسته اقتصاددان است، اونجا کسته انجینیرز مای، اونجا کسته هیلت والا کسته اکسپرت مای، مثلا کسته اونجا انجینیرینگ والا مطلب سیویل انجینیرینگ والا کسته مایا، اونایی که اکسپرتی حکومت داری است دیگه. او تر مردمایی که منی تکنولوژی هستن، منی ساینس هستن دیگه، اونا کسته مردمایی که فول مهارت دارن، اسکیل دارن، تو دوزو اونا رو میگی خو تو بیا نال کسته تو شهر کسته ران کن. بس او شهر کسته باید امزواله کسته پلان کنه که خو ما مطلب کسته 10 سال بعد کجایم، 20 سال بعد کجایم، 100 سال بعد کجایم. بس حکومت کسته تو وسایل کسته تو اندختنی جور کردنی. تو خود خبر است که ما در پیشنه ویدیو هم گفتم که اسلام کتا مسلک است برای هیومن کپیتال است، یا خو تو رو تربیت کدو ازو کسته تو رو 15 سال 20 سال کسته میلکه که تو یک انسان کسته تو تربیت منی گو جای کسته میرسنه. خب بس دومی است که تو ریتین کدوش، نگاه کدوش که تو یک آدم است هنرمند شد، یک آدم است که اسکیل داره، یک آدم است که علم داره، یک آدم است که خود یک دکتر جور میشه، یک انجینیر که تو جور میشه، یک ساینسدان که تو جور میشی. اون نگاه کدو میخواد. او خو میگه یار ما او جای مونو که مرستم خوب سیلری میده، استمام جای خوب مر خوب تنخواه میده، استمام زیاد خوب تنخواه مر میلام شه، استمام او جایی که خوب صحیح شهری سهولیات کسته مر میلام شه، خوب جای زندگی است. او جایی که بریزم کسته تکس کسته مینیمم است، حکومت اسم او جایی که رولز رگولیشنز بریزم آسان است، او جایی که ما آسان جاب پیدا میتونم، او جایی که ما اینوست میتونم، فیوچر می کسته سکیور است، برای خاندان می برای اولادای می خوب صحیح سهولیات است. بس امزو خاطر کسته تو نه صرف بریزی که تو تکنوکریت سمجی بایری و اورتو نگاه کنی، تو ضرور مجبور میشی تو برای 15 سال 20 سال 30 سال تو کسته سرمایه بیندختی، کټه سرمایه کسته بیندختی. تو یک شهر کسته جور نه که شهر کسته باید لکژریس باشه، مطلب بلډینګاش کسته معیاری ورلد کلاس کسته معیاری سړکا داشته باشی، ډرینیج سیستم داشته باشی، بجلی شي، گیس شي، خانه شي، شاپینگ سنټر شي، جای تفریح شي، اسکولای شي، تمام چیز کسته خدمات تمام شي کسته سرمایه میخوان. یک ملکی که تازه آزاد شده باشه غریب باشه و سرمایه خورده نمیتن. مطلب تو باید زر جای کسته تو پیدا کنی. حالی سنگاپور کی ماڈل چې ما استوریش کسته بریش مو کسته موگم شاید دیگه بار که ما موگم شاید یک دوستا شاید خنده کنه که تو خوپلاو میگن، لیکن ما استوری سنگاپور کی گفتم بس کسته شما شاید کسته بریشم کسته مور کنوینسینگ شونه. نه خب دیگه باوجود امزو کسته چانسی ازی کی باوجود امزو اگر تو یک کلان حصه سرمایه دیگه مردم میندختی منی ازی شهر میندختی و تو کسته
منی شهر کس اجازت نمیده که هر کس باید. این تنی که مطلب تو یک شهر جور کردی خب مردم همه گرد از او خمور خمریابات بروری جور ندیگه. اوساید پرایسینگ ماین زمینار قیمت اولیار بالمر که اونچه کسی شیشتید نمیتونه بغیر از اینکه دیولپمنت شونه. دیگه که مطلب اگر تو شهر چیزانی باز گرد بر چی مردم کسته تین هاوسا کسته جور ندیگه. از دیل خو مطلب چیزا جور نه یک سلامپ کسته دیگه گرد بر جور میشه. همزو خاطر تو کسته باید دور کسته زونینگ کنی شهر که جور نی زونینگ کنی تافول گرد بر چی کسته اجازت نمیده خو کس فالتو خانه جور کنه کس فالتو چیزا کنه یا کس بای بلی چیزا کنه دیگه نال مطلب تو بلڈنگار کے جو جور نہیں مطلب اگر تو سرکاری والا کے تمام چیزیں تاتے پلان کے تو جور منی چیزا کہ تو جور منی تو کس در ریزیڈنسی پرمٹ مارا د بنیادی ازی کی یارا کی ششته میتن حتی که تو آزرہ استی تو شهری ھزارستان استی هم تو باید کس صرف پرمٹ کی دشتی تو میتن دمنی شهر کس بای و پرمٹایز تو کس د بنیاد چیز میشه یا که تو سرمایه کاری یا که تو ماینج کس سرمایه میری یا که تو مطلب کس اهلی هنر است یا که تو انجینیر است یا که تو دکتر است یا که مثال تو بزنسمن است یا که مثلا کس تو منیجر یگو چیز است یا که مثلا تو گو تکنیکل کارگر است که تو سیتیر رن منی یا چیزر منی یا که مثال تو یگو استارت اپ میخوای استارت کنی دیگه اون تر بزو کس چیکار میشه که تو صرف ماهر آدم اما که نه صرف شار تکنوکریتس رن टेक्नोक्रेट्स के अस्ते दबने मुल्क मने चीज़म कि तू मिशनी हाईली स्किल्ड आदमा हाईली एजुकेटेड आदमा हाईली उनाई की पैसा दरा उनाई की सरमाया दरा तू अस खातिर रजू के अस्ते मेरी तू सेफ नहीं सिक्योर नहीं मर्दमार के अस्ते ताकि तू मिखाई की शार मैनेजेबल शना व उतर चिकारम शे कि तू औजू बाद एक कशजार का दजू बाद तू के अस्ते मेतने अट्रैक्ट कनी कंपनियार माज पेशम खचम गुफ्तम कि उतर उ टाइम मुंजमाय तो कनियार मिंज एक बुलुक स्किल्ड मर्दमा हस्त این منج سرمایه ام کسته محفوظ است اینج کسته سیفتی است سکیوریتی است اینج جنگ نموشه فساد نموشه دوزی نموشه کسته تو اولادایش او چیزی کسته راحت زندگی میتونه و مطلب لایف استایل که تو میخوای لایف استایل است تو کسته اونج طور ملام میشه دیگه اینی چیزا کسته تو لازمی میشه خوب بز خوب تو میگی یار تو یک کلانی سه وسایل یک ملک تو میخوای دمن یک جای کسته خرج کنی یک دنه کپیتالیست سیستم کسته تو جور کنی باقی مردم کسته چیکار میشه او زمانی تر میشه که مثلا اگر تو یک دنه شهر تو کی ترقی کی میدی مردمایشی که از بیرو که مای کمپانیایی که ماین اونا کسته قد خود علم که میره قد خود تکنولوژی که میره قد خود که سرمایه میره پروداکت ازو کسته برو بدر میشه دیگه جای مور از اینجا اگر تو ماهر آدمای تربیت یافته شد تو دونج مور سرمایه ازو تو سرمایه از اینج کاوت فلو نه تکنولوژی از فلو نه دیگه جایرم کسته تو دیگه شهرای تم کسته ازو چیزام شه این شهر تو یک ماڈل جور میشه که دیگه شهرای تو بنیاد ازو کسته جور شونه د بنیاد ازو همزو خاطر کسته تو اگر بخوای پورا ملک جور کنی پورا ملک و قز وسایل نمیتنی او قز چیزا کسته تو نمیتنی تو و مردمان نخچیدن لیکن تو یک شهر تو منیج میتنی شهر اگر تو ریزه بنیاد که تو استارت منی سرمایه کم میخواه منیج کدوش آسان است پلانینگ شکست آسان است آدمای شکست چیزا کدوش آسان است و تو که ریزه شهر ریزه جایی که تو جور نی بزرگ تو کست استی کست تو گروت منی کلان میدی یک ریزه شهر تو میتنی منیج کنی لیکن تو کست نمیتنی بس او چیزی که مطلب آزرہ کسته اونجی میتنه یال مطلب سوال این میه نه که مطلب یال خطوم گیارو بلیزو کوبنده کی مایه کی سرمایه‌کاری نه کی کسته اونجی چیزا منه خورمو مسئله است که تو فوکس است تو بلی او در ټیکنالوژي اموشه که تو ضرورت دم شه که کټه کټه اونا پروډکټ جوړ کنه تو مجبور شنی ور بلی ټرین بلی یا فر مثال کسته د بلی کشتی بلی کسته زک سر دنیا د دیگه سر دنیا ور تو یک مخصوص اکسپکتی اکانومی است که تو بریزو کسته میتونی فوکس کنی صنعت است که تو فوکس میتونی اصلا کټه گپ کسته بایو ټیکنالوژي است که مثلا تو کسته بلی ادویات کسته نو دوایا کسته بلیزو که تو فوکس منی چر که دوائی فور ریزی اماونت کسته قیمت چبال که تو اگر یک لود کده بلی جاز کی موبری چن $700 میلیون کسته تو یک کارگو است تو کسته مشکک دف بلی جاز کی موبری خود تو در سر دنیا که تو ببریو کسته ارزش شرکسته داره د نسبت از اینکه تو مطلب سیو ببری یا مثلا پستا ببری یا بادام کسته تو ببری کی یا یک گونی ازو کسته دوانی چند هزار شونه دیگه مثلا یک گونی ازو چند لگر پیش نخورن ارزش نداره دیگه مطلب ما خالی درو میخوایم برای ازو که ترانسپورت ازو چیزی ازو کار ازو زمین ازو چیزا که میخوای بس بایو تکنولوژی است فایننس است
یعنی تکنولوژی جدید که مثلا کسته ما داره رنگ سافتویر وری کسته رنگ ای آی وری کسته دیگه اینی چیزایی که مثلا کسته تو از دور شیشته کسته چه زنی که مطلب تو میتونی گو پروداکت جور کنی که شپ کدوشی چیزا کدوشی لازمی نیست که تو در سر دنیا باشی و استوان کټګب کسته فایننس که مردم که پیسې که میره اون چی کسته پیسایش محفوظ باشه و چیزایش کسته محفوظ باشه و مردم کسته برایش یک انسنتیو باشه که تو مطلب کسته ټیکس را فول ختم کو یا کسته برای مردم کسته فول مینیمم کنو نالج بیسड والا کسته اکانومی که تو برایش کسته که فوکس کنی تو کسته بلیش زمتن خب دوستا کسته شاید تر سوچ کنه که دیاره مای گوار که میزنم اینا کسته تمام خیالی است خیالی است فی الحال لیکن مقصدی است که مقصد از ماست که یک پرکتیکل آیا پاسیبیلیتیش است آیزی پیش گو جای تر شده برای زو کسته ما برایشون کسته قصه چیز را میگم قصه سنگاپور را میگم خودون شو خبر استن که سنگاپور کسته یک دن ریزه جزیره است یک ریزه جزیره است که نزدیکی چاینا است و متر کسته ملاکا استریت دیگه مطلب کنکشن هم داره توی سمندر کسته د انډیا هم کسته مطلب دو کلانترین ملکی که مطلب او کسته نزدیک شسته او تر خود دیگه ملک هم است مطلب ما دو کلان اقتصادی دنیا کسته میگم یک دنش یک طرفش انډیا حساب کنو یک طرفش کسته چیزا کسته چاینا کسته اینا کسته بالکل دیگه کسته قریب خو یک دنه ریزه جزیره کسته که مطلب صحیح او شیرین چیز خودی یک کلانی سیش کسته دلدلی بود ریزه زمین کسته خو باز ریزه زمین ریزه آبادی کسته تو چیزا می داشتی دیگه این کسته بنیادی طور پر اینجا مردمای ملی کسته این مردمایی که دمنی ملیشیا هستن این مردمای ملی کسته بنیادی طور پر اینجا بودن کسته اینا کارهای تجارتی کسته مکدن تا او زمان را کسته تایر که مثلا برطانیه مای دیگه خودشون خبر استن که برطانیه مات بله انډیا هم قبضه کرد مطلب کسته بزو کسته اوپیم ترید هم که یک ترید که مطلب د انډیا کسته اوپیم کشت کنو دیگه افیون کشت کنو بزرگ بوبر کسته د چاینا کسته سودا کنو به هر حال شما استوریاش کسته خبر استن مانم خیر تاریخ کسته دوراو کنم بس ای که مطلب یک وقت که برطانیه که اینجیر که میگریچر که اونا ایز مرکزی تجارتی مرکز جور نه ایز پورت جور نه که اونا کسته سامان از انډیا بایرو د چین از چین کسته بوبر دمنی انډیا د مابین ازید ملک کسته بزنزو خاطر کسته آبادیای چینی زم کسته این جماعت و آبادی انډین زم کسته پس همزو خاطر د منی چیزا کسته منی سنگاپور کسته شمو سه کلان آبادی کی مینگرنین منی کسته ملی است که ملیا کسته زیاترش مسلمان است بس از وقت شمو چاینیز مینگرنین که چاینیزا کسته اوتمان بودیست بودن دیال خو مطلب یک گلوش کسته مذهب ندارن بس یک کلانی سه دیگه کسته مردما هندوم کسته تو خنج کسته سه مختلف ایتنیسیتی و سه مختلف مذاهب و سه مختلف زبان کسته درو کسته دمن یک شهر من یک دن ریزه جزیره کسته چیزا مشه به هر حال مطلبی د پیشی چیزا کسته بودن د پیشی برطانیه کسته بود تای که مطلب کسته 1900 د نظر از من 1942 است اگر ماش صحیح باشم ما در ذهن خو میگم میتونه یک سال دو سال طرف کسته طرف نه د نظر از ما کسته 1942 ژاپن کسته جزیره کسته سپیشی برطانیه کسته قبضه نه به هر حال ژاپنیا کسته د پیش یک 3 سال انترا کسته بلیزی جزیره قبضه نه خلاصه و ما استوریش بریش نمیگم مقصد از ماونی است که مطلب چی ظلما کردن یا چی کارا کردن به هر حال د جنگ جهانی دوم که وقت ژاپن شکست بخوره کسته چیزا کسته ایرا واپس میگیره واپس کسته د زیر دیست برطانیه ما لیکن مردمای لوکلش میگن مور کسته علی زیاتر آزادی بده دیگه او زمان خطو مر دفاع نه تنستی ژاپنیا ماد مور گرفت دیگه زیر قبضه کرد پس همز خاطر چند سال دیگه کسته بومره در نظر از ما یاد قول 50 است هم تراسته که ایر کسته اینا کسته آزاد نه دنوان یک آزاد ملک کسته منه بس علی تو که یک آزاد ملک تو مونی دیگه مردمایش کسته زیاترش ناخواننده است مردمایش کسته غریب است او صاف کسته نداره گرد برچ خو سمندر است دیگه او شیرین بریزنا کسته کټه مسله است موسم کسته گرم است جنگلی و دلدلی ایریا کسته منیشی بزمزو خاطر اینا کسته چیکار نم یار مو کسته خودو فوجم نداره از خودو کسته دفاع نمیتن یک طرف چاینا است دیگه طرف کسته انډیا ور کټه ملک است یار ملک مور به خیر تیم که به خیر قبضه کنه مو تر که مثلا کسته برطانیه مات قبضه کرد بزوات کسته ژاپن قبضه کرد ده پس زیر برطانیه مات خالی سکیوریتی کټه شی مقابل زینی که دفاع کنه یک دنه ریزه جزیره است بزینام خاطر منی فدریشنی ملیشیا کسته شامل میشه دیگه ملیشیا کسته کلانتر ملک است منی
فدراسیون زو که اونا که جایکی موشن میگم خب نه صرف کست اقتصادی کٹه دارن چیزا کست مالیشیا کست نه صرف اقتصاد چی کست بهتره، آبادی داره، پراپر فوج داره، میتونه از خود دفاع کنه. بس یک کلان اقتصاد است دیگه، تو قد از اقتصاد چی اقتصادی حالاتم خوب موشه، دفاعیتم کست موشه، تمامی زو چیزا کست. برحال لیکن مسئله است که منی مالیشیا کست اکثر کست مسلمانن، اونا کست زبان چی ملی کلچرش کست ملی است. بس اینش خو منی زی خو سنگاپور خو ملی بود دیگه، لیکن یال خو اکثریت آبادی از نا کست چاینیز اتنیسیتی منی زو شدن، ایندین اتنیسیتی هم منیش ده. بس همزو خاطر کست اونجی ریسیل وار کست یا اتنیک وار کست، منی چاینیز و منی ملی و منی ایندینز کست اینچ کست جنگ و فساد میشد، خاص طور پر منی چاینیز و منی ملی. لیکن یال وقت که اینا مطلب حصه فدراسیونی مالیشیا که شامل میشه، بس مالیشیا کسته کوشش تکی ملی زبان کسته، ملی کلچر کسته و اسلامی مذهب کسته بلیز نا کست چیزا کنه. بس ایتر کنه که مثلا بگیاره مثلا کسته فرست پریارتیز کسته دی حساب جاب و ملازمت و نوکری و زبان و کلچر و چیزا کسته مردمای ملی کسته ملاوشنه. بس اوتر که موگه بزونا چاینیز والا اتنیسیتی است و یار اونام مو از سیکند سیتیزن میشه دیگه، اونجا ایندین اوریجن مردما کست اونام یار مو سیکند سیتیزن میشه دیگه، ملیا کست از بلی سرزمو چیزا کنه یک تبعیضی که دمنیزو کست چیزا میشه. بس اینا کست خلاف ازو نه صرف د بنیادی نسلی والا کست اونجا چیزا میشه، علاوه نسلی والا کست یا علاوه اتنیک چیزا والا یا مذهبی اختلافات کسته، مسئله اقتصاد و مسئله فیوچر هم بود دیگه. اونام گفت مو کست یک مختلف اقتصادی ماڈل پیش میکرد، مالیشیا هم گفت نه مو مختلف اقتصادی ماڈل و اختلاف هم مشد یعنی مردمای از نه کسته ناری از نه کسته تر میده که یار مو کسته مالیشیانز کسته مو باشی نه مردمای مطلب مو یک فدراسیون از مو کسته مطلب کسته ملتی اتنیک باشه، یعنی مطلب پوره از اتنیسیتیز کسته، پوره از مردمای مختلف کسته اونا تمامش کسته شمولیت داشته باشه، د زبانی آزرگی کسته هم شمول باشه. همین در که همین مسئله د افغانستان است، همین مسئله که المدر ماکب شیم، همین مسئله د افغانستان است که افغانام گرم پوری افغانستان کسته میگیری نه. بس دیگه خواهم مگر نه مو کسته اونگر نه مو تمامیشم افغانی تمامیشم کسته زبانی پشتو گب دین دامیننت کسته مذهبی حنفی کسته کنین. بس تو کنه اونجا آزرا مگر یار مو کسته منی آزرا کسته شیعه است، شیعه 12 امامی است، شیعه 6 امامی کسته است، مو اهل سنت هم منیزو کسته داره. بس همون تر کسته منی تاجیکم شیعه داره، منی تاجیکم کسته 6 امامی داره، منی تاجیکم سنی داره، منی اوغو حتی منی خود اوغو کسته سنی داره، منی اوغو کسته که اکثریت سنی است، خو اوغو شیعه هم خو منیش است. بس تمامیش کسته خو فارسی هم گپ میزنه، آزرگی هم گپ میزنه، ازبکی هم کسته گپ میزنه، خو پشتو منیش چیزا نیه دیگه. حالا مطلب لیکن افغانام نه تمامی کسته باید اینجی افغانی کسته باید قومی زبان باشه و تمامی مذهبی حنفی برای زمو باشه و تمامی حکومت د پیش از مو باشه. خو امارت اسلامی کانسپت شخمیه دیگه، مطلب حکومت افغانا دیگه ختم، حکومت از مو دیگه شما کسته چیزی از مو استن دیگه، شما کسته مو خود زبانی افغانا کستور نرم کدور مگه شما کسته رعایت از مو استن یا مردم از مو استن، بیسیکلی است که شما غلام از مو استن دیگه، مو آقای شما کسته غلام چیزا دارین. بس همزو خاطر مگه شما باید خود حاضر نگید دیگه، تو خود افغانی بگی، تو خود تاجیک نگی، تو خود افغانی بگی، تو خود ازبک نگی، تو خود افغانی بگی. بس همزو خاطر کسته اینمی مسئله کسته اینجی دمنه مالیشیا هم کسته بدن. بس اونام گفت نه کسته ملی کسته باید دامیننت باشه، بس اونام گفت نه مو خو اتنیکلی چاینیز است، مذهب از مو بودیزم است، اونم مو اوریجینالی کسته مو از ایندین اوریجن مردم است، زبان مو مختلف است، مذهب مو مختلف است، کلچر مو مختلف است. بس اینی اختلافات که اونجا میشه اون چی کسته بنیز نه جنگ و فساد هم کلو میشه و منیز نه کسته جنگ و فساد کلو میشه. بس مالیشیا کسته فدراسیون کسته اونا چیکار نکی سنگاپور ایتنیک سنگاپوریا بگیار موس خود مو واپس کسته آزاد میشه نه اور کسته اکسپل منه قلقت میزنم گنه خوب بور دیگه کسته شما حصه مالیشیا نیستن، شما یک جزیره، شما از خود غلیده ملک هستین، مو نمیخوای شما کسته حصه بور شما کسته از خود غلیده ملک باشه. ایتر کسته سنگاپور کسته برو بدرنه از منیزو فدراسیون برو بدرنه د جنگ فساد که اونا لیبریشن خو نمیگیره، اونا آزادی اصیل نمونه، اونا ایسی فدراسیون شده آزادی داشت، اونا ایسی فدراسیون شد، لیکن اونا از منی فدراسیون نا کسته برو بدرنه اونا کی برو بدرنه دیگه اونا مجبور میشن میگه حالا مو کال کی آمادہ بلی سر مو آمادہ کس مور قبول نمونه دیگه حالا مو آزاد ملک است. این حال کسته مو باید رئیس خود کسته بوری، این حال کسته مو باید انتخاب کنی که مو مسائل خود چطور کنی. او زمان کسته آبادی از نا وقت که چیزش داد 1.6 چیزا کسته میلیون بودن، یعنی 16 لگ آبادی داشتن. آزرا آبادیش اون زمان کسته 7
میلیون بدن دیگه، چقدر مطلب آزرہ نسبت از نکده نسبت سنگاپور کده کلان بدن. باز آزرہ خود ملک شی آزاد پراخ کلان چیز است گرد بر چقدر دیگه چیزا چسبیده، مسئله آو خو ندارن، مسئله چیزا ندارن، نه خو گرد بر سمندره، آو مسئله آو شیرین نداره، آوش از بیرو مای سوزی ندارن، خوراک ندارن، تمامی از نکست از بیرو مای و نخ یک ट्रेडिंग पोर्ट बदल दिया तू ना खुराक पैदा में तने ना आओ शिरीन तो पैदा में तने ना चीज़ा में तने बजमजू खातिर कस्ता इना कस्ते चिकाने कि मुझे सिटी स्टेट की मुनामशत पूरे जजीरे दिया पूरे शक्शारी तो जोर में तने बजुना कस्ते चिकाने कि इंजी मतलब बलेज़ टेक्नोक्रेसी रमायरा अव्वल ना चीज़ें ना कस्ते टेक्नोक्रेसी रमायरा मगर मो برای کی ملک خورا ترقی بدی مو کست باید از بیست یاد بگیری، از بیست. برای کی تو از بیست بری تو باید کست کمپانیار کست بایی، کمپانیایی که بهترین دانی فیلد ها کست اونار تو اترک کنی. مگه خو مو اینار کست باید چطور اترک کنی؟ برای زو مگه مو باید کست اینجی رول اف لا را کست بسیار مضبوط کنی، قانون را کست بسیار کست شدید کست اونجا عمل نه، انتی کرپشن را کست بسیار بسیار محکم منه که اونجا گو کرپشن نباشه و بزنس کدور بسیار بسیار کست آسان نه. تو فول د قراری میتونی بزنس خور کست رجیستر کنی، د قراری کست تو بوری پابلیک شونی، د قراری کست و ټیکسیشن را کست فول کست لونه و برای کپیتال گین تو یعنی مثلا تو گو چیز که سودا فروخت برای که فایده منی برای فایده تو کست زیرو ټیکسیشن کست. بس مردمایش که اکثریت کست غریب بدن، بس برای کست پابلیک هاوسینگ کست جور منن و چر که سر زمین ندارن آباد چیزا ندارن بزمو کټ کټ بلډینګ اک جوړ مردمار فلیټ کست سودان هر فلیټ کست حکومت کست سودان او مورم کست حکومت فول برش کست سختی نگه شما تو کنه حکومت کی میخواد یک فلیٹ کی جوړ کنه، یک بلډینګ کی جوړ کنه که منی یک بلوک هاوسینگ است برای مردما پابلیک هاوسینگ میخواد جوړ کنه. اول باید مردما رجیستر کنه پیسه کست جمع کنه حکومت تو خو डिमांड اگر پورا شد از بعد کست کنسترکشن کست شروع نه تاکه مطلب وسایل ضایع نشه، چرا زمین کم دیگه زمین ندارن چیزا ندارن تاکه ریسورسز وسایل کست بچت کنه. بازمزو خاطر کست اونا پورا قرض میگیرن از منی ورلد بانک و از دیگه کست و فول استریکت قانون که مطلب اونجا گو جنگ نشنه فساد نباشه پورا امن امان باشن، فول استریکت انتی کرپشن، فول بزنس را کست آسان منن، برای تعلیم کست فول سخت کست خرچه منن، تعلیمی نظام از نا کست بسیار بسیار سخت بسیار کست کامپیتیشن است دیگه. اینالی مثلا کست بچام که تو د پرایمری سکول است بچام فول د سختی فول فوکس نن ای کو واباشم کست فول اٹینشن پینن ایکسترا ټیوشن اونار کست پڑھاون تاکہ اونا منی پرایمری سکول فول خوب نمبر بگیرن تاکہ اونا منی گو خوب میڈل سکول بره. اگر تو صحیح نمبر نگرفتی تو صحیح میڈیکل سکول نرفتی بس رایت کیله دیگه تو از منی چیزا کست از منی سیستم تقریبا درو بدم شی اپورتونیتی از کست برای کم میشه. مثلا خاطر تو فول زحمت میشه که خوب بهترین میڈل سکول از اون بس فول زحمت که خوب های سکول ور از خوب های سکول کست تو جونیور کالج کست بزوات کست تو خوب کست تو بور دمنی خوب یونیورسیتی کست خوب پروفشن از اون تو برو بدرست تو کست صحیح جاب ملاوشن دیگه. بازم خاطر مردمایش کست دیگه بسیار کست فوکس بسیار چیزان بازم خاطر نظامی تعلیم از او کست یک از بهترین تعلیمی نظام تعلیمی دنیا کست جوړ شده چرکی اولاتاش هم زوریزگی کی فوکسد دیگه فول لیزر فوکسد کی دبلی تعلیم کی ما خوب نمبر بگیرم د خوب سکول د فوکسد دیگه تو درو چیز میگم بچای ریزت پرایمری لیول چیز است که ما فوکسد کارمو د خوب میډل سکول بره. خوب میډل والا بچا چیز است تای د مستی و جوانی از خود خوشرم شه بچا میډل سکول اونام فول فوکسد که ما د های سکول خوب های سکول خوب جونیور کالج خوب د یونیورسیتی خوب شعبه کس بگیری. اگر نمبرات کم بود مز نمیتونی دیگه بس د صحیح جای نرفتی بس صحیح از من کامپیتیشن کست برو بدم. بس همزو خاطر مردماش کست از ریزگی یک کلچر چیز داره که فول شدید مهنت کنه. بس همزو خاطر وقتی که اونا که ما د من جاب مارکیتم که ما نه صرف اسکیل دارن نه صرف کست هنر دارن خوب کست ورک ایتکس دارن خوب صحیح کست خوب محکم کست میشنه کست کار. بس همزو خاطر های اسکیل خوب ورک ایتک لا کرپشن نی است بزنس آسان است بس او کست چیکار کمپانیار کست اونجی کست اترک کرد. بس همزو خاطر خیال داره ولی تو خود اندازه دیگه اونجی کست شاید از 6000 کی 6000 زیاد کست اونجی کالی مالتی نشنل کمپانیا فیلال کست است دیگه تو کن از منی بیلیونر 45 دنه بیلیونر دنیا کست از منی بیلیونر دنیا کست 45 دنیش کست د منی سنگاپور
سنگاپور کست آماده دیگه منی خالی چند هزار میلیونر چاینیز کست منی ریسنت ایرز کست خودون کست آوردن سرمایه کست از کجا آوردن سرمایه کست از هنگکنگ آوردن از مینلند چاینا کست اونجا سرمایه آوردن در سنگاپور کست خودونش کست شیفت شدن چرا شدن دیگه استوریش هم شما کست خبر استن که وقتی که داچ منده 2020 بود در نظر از ما که چیزا کست علی بابا که چیزا کست او سی او ازو کست او کست میخواست یک چیزا کست یک نو گروپ خور کست آی پی اوش لانچ کنه در نام انت گروپ کست بس او که میخواست که لانچ کنه منه چند روز او کسته امی جکما که چیزی ازو است او کسته یک تقریر منه تقریر ازو کسته کم ولی ازی حکومت کسته کنه کم تنقید که منه بس حکومت چی کسته جکمار کسته از تقریر بعد جکما کسته غیب میشه اند گروپ کسته آی پی اوش کسته کنسل میشن بس یک چند ماه کسته علی بابا جکما کسته دخولید نبود بس از وقت که اپیر میشه دیگه آی پی او کسته سپیشی مورم و حکومت کست نه صرف در اگینست علی بابا مورا اند گروپ کست مورا تنسنت کست یک گروپ یک کلان کارپوریشنی دیگه کست چاینیز است بس اموتر کست در منی هنگکنگ که یک زمان پروتست که مطلب که شروع شد بس حکومت کست خلاف یک گروپ مردمایی که یا که اونا بزنس دیلینگ داشتن قد مغرب کست یا که فرمثال اونا کست در منی چیزی از خودون کست منی احتجاجات کست گو سپورتینگ والا بیان وغیره که دادت در خلاف از نام که کریک داون نه بس نام مردمایی که میلیونرای چاینیز کست اونا هم یار مخو ایتر است که اگر مو سرمایه مخ محفوظ نیست دیگه اگر مو گو چیز دان از مو خلاف حکومت برو بدرشت یا چیزی برو بدر شد بس حکومت میتونه سرمایه از مور کست فریز کنه هضم کنه کریر مور ختم کنه بس مزه خاطر نه برای محفوظ کو دو کست اون یک بلوک سرمایه کست نه طرف سنگاپور برد بس مزه خاطر سنگاپور کست قانونی کست درو سخت کد خاطر از کی یک قسکلو اماونت پیسه قسکلو اماونت بیلیونر کی مایه خود اندازه یک دنه ریزه جزیره که او زمان که مطلب تیم آزادی شی 1.6 میلیون آبادیش دیال کست 5.6 انترا کست میلیون شب تا هنوز کست آبادی ازو اثر آبادی آزرہ که در ریزه لیکن ما خالی شما میخوایم بگم اندازه اقتصاد چر کست شما کست توخ کنین دیگه مثلا کست اگر پر کپیتا مثلا کست امی پورا آمدنی پاکستان کی یک سال است اگر امور دبری پورا افراد که تقسیم منی مطلب پر کپیتای از پاکستان کسته 1600 دلار است سالانه کسته از اونا کسته 1.5 لک دلار است پر فرد کسته تو خود اندازه دی 1600 دلار تو 1600 دلار کسته تو کنو 1.5 لک دلار کسته تو کنو تقریبا قریب 100 برابر مطلب اگر یک دن پاکستانی 1 روپیه کماینه د اونچ کسته اونا کسته مردمایش 100 روپیه کسته کماینه یعنی 100 برابری پاکستانی کسته اونا امیرتر هستن دیگه تو خود اندازه دی که پاکستان کی قسکټ ملک است یک قس کلان آبادی داره یک قس کلو ریسورسز داره دیگه یک سری پاکستان کست دمنه سنترال ایشیا است غولج کست دمنه جنوبی آسیا است دومی پاکستان کست دمنه خاورمیانه است منی میدل ایست است تو پاکستان کست دبنی سی ریجن است یک قص زرخیز علاقه 5 دنه دریا داره د سمندر رابطه داره نورچ قصد که د هیمالایاس کست ټچ است دیگه القد چین کست همسایه است قد ایران نوری ملک همسایه است قد سری سمندر کست قد اندیا کست ټچ است دیگه یک قص خوب استراتژیک ایریا داره یک قص خوب آب و هوا داره سرزمین داره یک قص کلو آبادی داره مردمای خواننده کلو داره انگلیش اسپوکن چیزا کست دارن آبادی خوب تعلیم یافته دارن لیکن تو کنو اینکم از نه تو کنی اینکم از نه کسته گری مطلب تو یک روپیه نه کواین سنگاپور کې د نن قزریزه جزیره کې او شیرین اس خو چلانی دیگه او سمندر کسته شیرین دیسلینایزیشن کسته اونجی کټای سیش است دیگه او چیز است کی مردما او زمین نه کی مردما کسته بشنه خانه بریخ کسته جوړ کنه حکومت کسته مز اپارتمنت والا جوړ مردما فلیټ جوړ باوجود امو قدر چیزایش کسته اینکم از نه تو که اینکم پاکستان تو کنم مثلا خالی خاطر چیز خاطر یک کمپریزن میدم که یک او جزیره که یک زمان زاری مکت پیش مالشیا که یار مرکش کی شما ایسی ملک قبول کن مرکز بیل که مو ایسی ملک کنه صرف مقدس است که مثلا ام کلچر از مو ام مذهب از مو ام زبان از مو مرخ شما قبول کن دیگه مثلا گو زبانی کلچری گو مذهبی دیگر بلی سر از مو نیر نندختن مور بیل که مطابق دل خو مطابق چیزی از خود کس زندگی کنه بیل که مو ایسی ملک شماش نه مالشیا نه شما مرکز
موقع است قبول نداره شمور کست برو بدر کد یا که ملای زبان از مور قبول کنی یا که اسلامی نظام از مور قبول کنی یا کلچر زبان از مور قبول کنی یا که مرتب بر از من ملک از مو کست برو بدرشن دیگه اونا گفت خوسایی است مجبور شدن دیگه بچارگور بروخ بررشتن قلقت کنچ زدن کست برو بدر کن بخشش باشه از یال ترم استعمالم لیکن حقیقت اون بود لیکن این مروز کست اقتصادی چیزی از نار کست شما تو کن از خاطر چیز که اونج کست تکنوکریتس کست ماده د بنیاد ماهر آدما کست نظام تعلیم شرکت ماهر آدما میچلانن و شهرداری شرکت ماهر آدما کست ماهر انجینرا کست و زمزو خاطر کست امینیتیز کست که اونج ملام شه یعنی شهری سہولیات که ملام شه ورلد کلاس است تور سہولیاتی که تور ملام شه ور کست ورلد کلاس است بس مردمان نظام تعلیم شه کست ورلد کلاس است امن و امان شه کست چیز است بس پیسه مردمان کست محفوظ است بس خامخا دیگه تو یک ریزه جزیره یک چیز کست یک اترکشن پوینت که جور کرد یک قدر کلان تمام چیزا کست د اونج ما تو خنالو کست برای خود یک مرکز جوړتن وینالو نه صرف کست صرف کمپنیا ما اونج کست یک کلان مانیفکچرینگ جاب جوړتن های سکیلد والا کست چیزا کست برای کست جوړتن پس ما این استوری چیزر کست سنگاپور کست ما از خاطر ازو گفتم که اگر تو یک دانه سیتی استیت جوړی تو پوری ملک آزرہ خود نمیتن چرا ملک آزرہ نه آزرہ و قز وسایل اقتصادی داره نه قز پیسه داره نه قز آدم دارن نه کست ملک کست کلان است و قز تو اجازت نمیده منیجم نمیتنه تکنیکال آدمام نداره لیکن اگر تو یک دانه شهر را که تو میری یک دانه شهر یک دانه ریزه جای را که تو میخوای تر جور کنی که مطلب او کانسیستنت باشه مطابق دیگه ملکا خود دموکراسی چنج میشه دیگه پالیسیش اینجا تو باید زیر دست تکنوکرات کشتی ایش که واسه خود قانون جور کنه خود چیزا جور کنه تکنوکرات جور کنه حکومت منش مداخلت نتنه سرمایه مردم محفوظ است امن امان باشه هر کس اون جماعت نتنه هر کس کی مطلب صرف تکنیکال اسکیلز داره برای کاروبار برای بزنس برای خاندو برای مانیفکچرینگ برای زو چیزا کی مایه بس سہولیات رم کیسه تو ورلد کلاس که تو بخوای جور کنی تو میتنی یک دنه ریزه جای تو میتنی جور کنی تو سہولیات کسته تو د میتنی وسایل چیز کسته اول فل از ریزه جور کنی شرست است کسته تو پیلاو کو لیول شهر کسته او میتنه چکارشن نه صرف آزرہ کسته بهترین دماغاش کسته کش کنه پوری سر دنیا از خود آزرہ کسته بلکه از دیگه ملکارم کسته بهترین مغزایش کسته کش کده اونج تو بیری به تو میتنه به سرمایار کسته اونج بیری بس تو میتنه کمپانیار کسته تو اونج اترکت کنی آفیسایش کسته منم گم موقع سنگاپور مقابله میتن چرا که سنگاپور لوکیشن چم خوب بهتر جغرافی از لحاظ جغرافی یک طرف چاینا نزدیک در طرف انډیا نزدیک است گرد ورش سمندر است پورت است از درجات خیلی چیزار نداره دیگه از لحاظ جغرافی و چیزار نداره یک مطلب دیس ادوانتیج است لیکن اگر تو یک خوب انفراستراکچر که تو جور کنی خوب قانون باشه امن باشه ماحول باشه بهترین ټیلنت های آزرہ که تو کش کنی صحیح سیلری بدی صحیح تنخواه بدی فیوچرش سیکیور باشه از خودی آزرہ که تو اترک کنی دیگه مردم هم استیسته ماه دیگه سرمایه هم ماه دیگه کمپنی هم کسته ماه دیگه اینی یک ریزه چیزا بود در نظر ما کسته ویدیو کافی دور دراز میشه امی قصد کسته کافی است ما میخوایم کسته دوستا اپینین شمارم کسته خبر شن نظر شمارم کسته خبر شن در نظر شما مطلب چیز سولوشن میتونه باشه شما خو مطلب هر آزرہ که باشه خو یک کنکشنی داره قد ھزارستان کسته بیشک فیلال مخبوز است لیکن یک خیال خود داره که یاره می اگر صبح ھزارستان آزاد شد می چیرنگا ملک میتونه باشه می چین نظامی حکومت میتونه باشه مردماش کسته چیرنگا خوشما از خود یک نظر دارین اقتصادی طور پر می ملک چطور میتونه سروایو کنه می چطور میتونه ترقی کنه می چطور میتونه پیشرفت کنه مردماش چطور میتونه خوشبخت باشه می چطور میتونه نه صرف خود چی خوشبخت باشه همسایه‌اش هم کسته فخر کنم چیزا کنن که یار اینی ته ملک است مردما برای چکر وای برای توغ برای چیزیش کسته وای مردما کسته استوری جور کنه که بگه یار اینی سکسسفول استوری این بورین زی مردم کسته یاد بگیرید تر چیزش کسته آیا شما هم ایتر خیال دارین ایتر سوچ دارین ما میخوایم کسته خیالات شما رو بشنوم سوچ شما رو بشنوم یا اگر شما بله سوچ از ما تنقید دارین گو سوال دارین یا فرمسال اعتراض دارین یا نه تو میگی نه تو خوب ایده نه ما خوب ایده دارم یا میگی یا نه اینی سش پرکتیکال است اینی سش پرکتیکال نیست اینی تر تو میتونی امپروو کنی یا اینی بهتر چیز است خلاصه سوال اعتراض امپروومنت والا سجشنز است تنقید است الटरनेटिव ایدیاز است هر چیز است از ما اگر برسنین ما کست خوشحال بشم ما خوشحال بشم که شما یاد بگیرم یک جهان تشکر